5 تا کار که میتونه زنانگی و اعتماد به نفست رو به شدت بالا ببره. اولی، خوابتو تنظیم کن. بدن ما زنها نسبت به مردها به خواب بیشتری نیاز داره. حتما 7 الی 9 ساعت بخواب. دوم، به خودت برس. آرایش کن، موهاتو درست کن، ناخوناتو درست کن، ماساژ بگیر. سومی، هر روز حتما تحرک داشته باش. ورزش کن، برقص، برو پیاده روی. چهارم، سعی کن کلا زندگی تو یکم آرومتر بکنی. آرومتر حرف بزن، آرومتر غذا بخور، آرومتر راه برو، آرومتر کاراتو انجام بده. اجازه بده این آرامش در کل بدنت و زندگیت پخش بشه. پنجم، مسائل خصوصی زندگیتو به هر کسی نگو. اگه میخوای کاری رو شروع بکنی تو بوق و کرا نکن، به همه اعلام نکن. فقط و فقط به یکی دو نفر که خیلی بهت نزدیک و صمیمیان، بهشون اعتماد داری، فقط به اونا بگو. اگه دلتون میخواد این ویدیو ادامه پیدا بکنه و موارد دیگه‌ای هم بهتون بگم، حتما توی کامنت ها بهم بگید. عشقتم.